سلام و درود خدمت شما عزیزان. امید که جور و صحت و سالم و پر انرژی باشین. من امیر هستم از کانال یوتیوب زبان آنلاین و خوش آمدین به ویدیوی روز 18 ما از 1000 کلمه یا 1000 لغات مهم و کاربردی انگلیسی در کانال یوتیوب زبان آنلاین. دوستان عزیز، امیدوار هستم از بخش های قبلی ما لذت کافی را برده باشین و استفاده های مفید را از اونها کرده باشین. دیگه امیدوار هستم خوب حفظ کرده باشین انشالله. دیگه این ویدیوی ما که از 50 کلمه بعدیش هست، از 850 شروع میشه الا 900. دیگه امیدوار هستم تا آخر این ویدیوی ما همراهی کنین ما را. دیگه دوستان عزیز، برای حمایت از ما کافی است که ویدیوی ما را لایک کنین و چنل ما را سابسکرایب کنین. زیاد معطل نمی کنیم، میریم به طرف 50 کلمه بعدی 1000 لغات مهم و کاربردی انگلیسی در چنل یوتیوب زبان آنلاین. لغات شماره 851. warn یعنی هشدار دادن. guide یعنی راهنمایی کردن. steal یعنی دزدیدن. slip یعنی لغزیدن. meat یعنی گوشت. funny یعنی خنده‌دار. influence یعنی تاثیر گذاشتن، تحت تاثیر قرار دادن. surgery یعنی عملیات جراحی. correct یعنی درست. blame یعنی سرزنش کردن. crazy یعنی دیوانه. dad یعنی پدر. mom یعنی مادر. kick یعنی لگد زدن. part یعنی بخش، قسمت. manner یعنی اخلاق. ancient یعنی قدیمی. silence یعنی سکوت. golden یعنی طلایی. motion یعنی حرکت. gender یعنی جنسیت. solve یعنی حل کردن. bowl یعنی کاسه. equal یعنی مساوی. official یعنی رسمی. host یعنی میزبان. trust یعنی اعتماد. score یعنی امتیاز. row یعنی ردیف. afford یعنی از عهده برآمدن از عهده. confirm یعنی تایید کردن. fix یعنی تعمیر کردن یا جور کردن چیزی. mirror یعنی آینه. آینه. smart یعنی باهوش. rely یعنی تکیه کردن. topic یعنی موضوع. complain یعنی شکایت کردن. attract یعنی جذب کردن. secret یعنی راز. confidence یعنی اعتماد به نفس.
debt دقت کنین دوستان عزیز بی خواندن نمیشه. debt یعنی قرض. rare یعنی نادر، کمیاب. anywhere یعنی هر جایی. pleasure یعنی لذت. pleasure یعنی لذت. separate یعنی جدا. no یعنی فعلا. doubt بازم بی خواندن نمیشه دوستان. doubt یعنی شک. totally یعنی کاملا. hero یعنی قهرمان. cloud یعنی ابر. cloud یعنی ابر. خب دوستان عزیز رسیدیم به پایان این ویدیوی ما. امیدوار هستم لذت کافی را برده باشین و خوشتان آمده باشه. دوستان عزیز لایک سابسکرایب از یادتان نره. تا ویدیوی بعدی شما را به خداوند یکتا و بی‌نیاز میسپارم. شب روزتان خوش. خدا نگهدار.